این یه هشدار اختری ماورایی دوستان. چرا؟ چون ماه در وضعیت حضیض با صورت فلکی عقرب همنشین میشه. به عبارتی قمر در عقرب در موضع حضیض ماه رو داریم و احتیاط باید بکنید و این ویدیو میتونه حالا شما رو نجات بده از یه سری خطرها و بلاها. این ویدیو رو تا انتها ببینید و حتما واسه عزیزانتون بفرستید که نه تنها توی این وضعیت خاص اختری آسیبی نمیبینید اگر بفهمید چی کار باید بکنید، بلکه میتونید این انرژی رو درون چاکرای خودتون به حرکت در بیارید و ازش استفاده کنید. درود، اودین هستم، راهبر انجمن علوم ماورایی ایلویچرز. خب دوستان، قمر در عقرب رو داریم و زمانی که شما به این تقویم ها رجوع میکنید، این تقویم های نجومی، این تقویم بر اساس موضع بروج نگارش شده. یعنی با توجه به این موضع بروج اصلا قمر در عقرب سه شنبه و چهار شنبه بوده و پنج شنبه خارج میشه، ولی چیزی که داره در آسمان اتفاق میفته با چیزی که در این تقویما چاپ میشه یک کمی تفاوت داره. چرا یک کمی تفاوت داره؟ چون ما وضعیتی که ماه به اون صورت فلکی برسه رو ملاک قرار میدیم، نه تقسیمات بروجی. یعنی با توجه به رصدی که روی آسمان میشه ما میایم صورت فلکی عقرب یا کژدم رو شناسایی میکنیم و زمانی که ماه به این صورت فلکی برسه رو قمر در عقرب در نظر میگیریم. توی این مدت یک سال ما هم حالتهای مختلف بروجی رو اومدیم گزارش دادیم و بررسی کردیم و هم حالتهای مختلف صور رو، و به نتیجه‌ای که رسیدیم خیلی احساسات و حالا اون موج صورت فلکی قوی تره تا اون موجی که ما با تقسیمات بروجی بهش دستیابی پیدا میکنیم و چیزیه که در آسمان عیناً قابل مشاهده و استخراجه. پس وضعیتی که بخوام بهتون گزارش بدم با توجه به حالا رصد صور فلکیه. دوستان، از پنجشنبه 3 خرداد مصادف با 23 می ماه وارد صورت فلکی عقرب یا کژدم میشه. به عبارتی از پنجشنبه قمر در عقرب آغاز میشه و تا شنبه 5 خرداد 25 می ماه در موضع عقربه و 5 خرداد که تموم شد ماه هم وارد موضع قوس میشه. دوستان، یه مسئله‌ای که اینجا داریم رسیدن ماه به قلب عقرب و وضعیت حضیض ماهه. حضیض ماه چیه؟ زمانی که ماه در مدار خودش به نزدیکترین فاصله به زمین میرسه این وضعیت رو وضعیت حضیض مینامند. از طرفی دوستان، ماه کامل ما، بدر ماه ما در چهارشنبه اتفاق افتاده و قمر در عقرب یه روز بعد از بدر ماهه. پس قمر در عقرب در ربع سوم ماه داره اتفاق میفته و ماه تقریبا همچنان قرص کامل داره. پس این قمر در عقرب هم ماه قرص بزرگی داره، هم ماه به زمین خیلی نزدیکه، هم از طرفی وارد حالا خرداد شدیم. خرداد یا جوزا خودش از عنصر باده و به نوعی یه حالتی از تنش رو داره به ما اعلام میکنه. از طرفی دوستان، قمر در عقرب در روز 65 سال شروع میشه و ارتعاش 65 6 به علاوه 5 مساوی با 11 است و ارتعاش تعادلی و عدالته. دوستان، زمان رسیدن
به قولی ماه به قلب عقرب یا مقارنه ماه با قلب عقرب در روز جمعه 4 خرداد مصادف با 24 می ساعت 6 و 1 دقیقه صبح به وقت تهرانه. در این لحظه ماه به قلب عقرب میرسه دوستان، یعنی قمر در عقرب به اوج انرژیش میرسه. پس ما بیشترین تنشی که داریم در خود روز جمعه است. دوستان این 5 شنبه، جمعه و شنبه حواستون به یه سری کارا و یه سری مسائل باشه که خیلی میتونه روتون تاثیر بذاره. تویی که الان داری این ویدیو رو میبینی تو میدونی در قمر در عقرب هستیم. سایر مردم در اجتماع، آدمایی که باهاشون برخورد میکنی اصلا نمیدونن چرا اعصابشون خورده، نمیدونن چرا بد رانندگی میکنن و نمیدونن چرا این شکلی هن. تویی که میدونی وظیفه این رو داری که حالا این تنش و این کنش ها رو بیای کنترل کنی و حالا با سلامتی و با سازگاری و همسویی با این انرژی ازشون خارج بشی. دوستان یه مسئله‌ای که اینجا وجود داره و خیلی برای ما اهمیت داره اوج حضیض ماهه. یعنی در روز جمعه 4 خرداد ساعت 6 و 22 دقیقه صبح به وقت تهران دوستان، ماه به نزدیکترین حالتش به زمین میرسه و اگر ببینید همچنان در مقارنه با قلب عقرب هستیم. یعنی 6 و 1 دقیقه ماه به قلب عقرب میرسه و 6 و 22 دقیقه 21 دقیقه بعد در وضعیت حضیض قرار میگیره. پس این قمر در عقرب قمر در عقربیه که خیلی به ما نزدیکتره، چون ماه نزدیکتره. اگر به ویدیوهای قبلی ما رجوع کنید یه پاکسازی ما در رابطه با حضیض خورشید گفتیم و خیلی تونستن اون انرژی رو در لحظه حضیض حس کنن. پس این قمر در عقرب یه کمی با قمر در عقربای دیگه فرق داره. دوستان یه سری کارا بهتون میگم که کمک میکنه که این انرژی قمر در عقرب رو متعادل تر داشته باشید. اول اینکه خب اصلا از بحث و تنش و درگیری کلا فرار کنید. یعنی اگر حتی کسی هم خواست با شما گلاویز بشه، تو اونی باشی که کوتاه میای، تو اونی باشی که خارج میشی از اون بحث و مسئله. چرا؟ چون اصلا نتیجه خوبی نداره حالا پیش بردن بحث و درگیری در یه همچین موضعی. یه مسئله دیگه که وجود داره دوستان رانندگی هاست. چرا رانندگی ها؟ چون قمر در عقرب، من خودم توی این چند سال که دارم اندازه گیری میکنم، تو تایمایی که ماه در صورت فلکی عقربه همینطوری که میزنم بیرون کلی تصادف میبینم. پس حتما اگر رانندگی میکنید، حالا تا جایی که میتونید اصلا سفر نرید یا اصلا رانندگی نکنید، ولی اگر هم رانندگی میکنید خیلی احتیاط داشته باشید. یه مسئله دیگه که هست، شما حواستون جمع در رانندگی دوستان، ولی سایر راننده ها اصلا نمیدونن قمر در عقربه. پس تا جایی که میتونید رانندگی نکنید اصلا. مسئله بعدی دوستان بیزنس و به قولی معامله است. نه قراردادی رو امضا کنید نه معامله‌ای بکنید توی این 2-3 روز، مخصوصا این جمعه. دوستان 5 شنبه و شنبه همچنان این انرژی قمر در عقرب وجود داره و قمر در عقربه، ولی بیشترین انرژی در این جمعه است. معامله‌ای نکنید. اگر حالا کارهای بورسی انجام میدید، به قولی معامله‌ای رو نبندید، حواستون به کل کارا و بیزنساتون باشه. کار مهمی رو توی این قمر در عقرب اصلا انجام ندید. نمیدونم خواستگاری نرید، کار رو شروع نکنید، معامله ای انجام ندید، رانندگی نکنید و کل این شرایط. یه مسئله دیگه که وجود داره دوستان، عقرب از عنصر آبه. پس تا جایی که میتونید با عنصر آب این انرژی رو متعادل کنید. توی این 3 روز حتما اگر میتونید استخر برید، جکوزی برید، کنار دریا برید، کنار چشمه برید، صدای آب بذارید. اگر بارون اومد زیر بارون قدم بزنید. هر طور که میتونید با عنصر آب ارتباط بگیرید.
اگر هیچ کدوم از این کار رو نمیتونید بکنید، شبا قبل از خواب یه صدای آب بذارید بالا سرتون و بخوابید. بازم این حس حضور در کنار آب رو واسه شما تداعی میکنه. پس تا جایی که میتونید از عنصر آب استفاده کنید. به چاکرای دوتون بیشتر توجه کنید. اگر میتونید رابطه جنسی داشته باشید، از میوه های نارنجی استفاده کنید مثل پرتقال، مثل هویج، و حواستون به چاکرای دوتون بیشتر باشه. موسیقی گوش بدید، ماساژ بگیرید. همه اینا کمک میکنه که این انرژی رو در چاکرای دو متعادل کنید و نه تنها از این انرژی آسیب نمیگیرید، بلکه چاکرای دو رو قوی تر میکنید و باعث لذت بیشتر از زندگی بردن شما. مسئله دیگه که دوستان وجود داره ایجاد حصار ذهنیه. حالا ما همیشه استناد میکنیم به یه سری نکات ریزی که در یه سری کتابای ممنوعه هست که میتونید توی کانال ایلویچرز توی تلگرام این کتابا رو دانلود کنید. ما این انرژی کندالینی رو نوعی انرژی پیچشی میدونیم. شما زمانی که تحت تاثیر انرژی باد و انرژی آب در قمر در عقرب داری قمر در عقرب رو تجربه میکنی، اگر در ذهنت گردبادی از جنس آب و دود یا بخار یا همچین چیزی، فرض کنید یه دودی داره دور شما میتابه و یه موجی از آب داره دور شما میتابه، اینا فقط با ذهنتون دقیق متمرکز بشید. اگر بتونید این تصور رو ایجاد کنید، در اون حصار قرار گرفتید. اگر خودتون میتونید حصار کنید که این شکلی میتونید حصار ذهنی واسه خودتون توی این تایم قمر در عقرب ایجاد کنید. اگر خودتون حالا قدرت تجسم قوی ندارید، اسم خودتون، اسمی که حالا صدا زده میشید و تاریخ تولد خورشیدی دقیقتون رو توی یک کامنت این زیر بنویسید تا ما تا زمانی که وقت هست به کمک بچهای ایلویچرز واسه شما حصار ایجاد کنیم. اگر چند اسم رو میخواین حالا به کار ببرید، هر اسم و تاریخ تولد رو در یک کامنت برای ما این زیر بنویسید و به هر کامنتی که پاسخ داده شد اسم در لیست یادداشت شده. دوستان فقط زودتر اقدام کنید چون اولویت به ترتیب حالا درخواست شماست و تا شروع قمر در عقرب اگر انرژی داشته باشیم ما شروع میکنیم به حصار زدن برای شما عزیزان. دوستان در عنصر باد هستیم، بخورات فراموش نشه. برای این قمر در عقرب من بخورات محافظتی مثل پالوسانتو، چوب پالوسانتو و صندل رو به شما توصیه میکنم از این بخورات استفاده کنید و اگر میخواین کریستال همراهتون باشه از کریستال های حفاظتی مثل تورمالین سیاه و عقیق استفاده کنید. دوستان اگر سوالی دارید این زیر کامنت کنید و با لایک شما خستگی ما کمتر میشه. اگر این ویدیو رو تا اینجا لایک نکردید حتما لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و زنگوله رو بزنید که سایر ارتعاشات مهم اختری ماورایی رو از دست ندید. ما سعی میکنیم همه مواضع مهم فلکی رو به شما گزارش بدیم و اگر به علوم ماورا علاقه مندید که میتونید از سایر پلیلیست های ما بازدید کنید. ممنون که تا اینجا صدای ما رو دنبال کردید. ممنون از اینکه عضوی از خانواده بزرگ ایلویچرز هستید. در سلامت و هوشیاری و آگاهی باشید. بهترینا رو واسهتون آرزو میکنم. بدرود.